شعری استاد میرزا ترسنزاده. وطن. بهار آمد، بهار آمد، زی عمرم باز یک سالی دیگر بگذشت. تمام زندگی آهسته از پیش نظر بگذشت. به مثل گوش و ناخون همیشه با وطن بودم، اگرچه نصف عمر بهترینم در سفر بگذشت. وطن. در هر کجا آمد به سر فارم هوای تو، من از آن سوی اقیانوس بشنیدم صدای تو. اگرچه در میان طوفان و موج بحرها بودند، ولی آمد به گوش من صدای رودهای تو. به وقتی بازگشتن چون رسیدم بر حدودت، من ز سر تا پا شدم مفتون و شیدای نمودت. من نشستم در زمین تو، پریدم در هوای تو، به آواز درودت من، به آهنگ سرودت من. اگرچه بارها افتادم از یار و دیارم دور، و سیاحی مرا کردند گرچه دوستان مشهور، ولی من در همه جا، در همه کنج و کنار دهر همیشه با وطن بودم، همیشه با وطن مسرور.